بسم الله الرحمن الرحیم. کجا بود درس ما که گذاب خانیم؟ خیلی هم گرمی هست. فکر کنم میره خلاص کردیم خود پاورپاینت و ای چیز دوری بردنگ چون نداره. استوری بردینگ دیروز خواندیم که از ما در اینترنت وصله بود و او استوری بردینگ آمده بود. حالا اینجا هم نامده اگر در قسمت چی بود اول تفتی شارکت آپشنات همیشه هم از خواه کستومایز ریبون اگر استوری بردینگ داشته باشه نداره. دیولپر ایران میخوانیم یا نه؟ دیولپر از چیز داره نداره؟ دیولپر ورده که خواندیم این چیز فرق نداره. هم شیپا هست میتونی بهش بعد در شکل دستور بدی که این کارا باید بکنه از طریق کد که باید چه بلد باشی؟ ویژوال بیسیک و این در این حالت عادی کار نمیده خود در پاورپاینت. در پاورپاینت حالت عادی بارش کلیک و کلیک نمیشه دوش میبره صفحه کد که یک چیز باید بکنه نه؟ اما در حالت ویو که میری دیگه این قسمت یک بطن میشه میشه که باید یک کار رو انجام بده. بطن میشه که باید یک کار رو انجام بده. این پاورپاینت بخاطر چیز شو هست نمایش هست. این آپشن ها ایجاد تمام شکل هست. ویدیوی آپشن های ورد پیش تازه نیست مجبوری خودش بید از ورد برد ننداختیم از ورد بود بخیر بعد از پاورپاینت نگرفته از ورد نگرفته نیست از ورد نگرفته خیلی باز مینی تولبار آن سلکشن متن نوشته میکنی مثلا به تکست اینو میخوای انتخاب کنی وقت انتخاب میکنی این مینی تولبار میاد چی میگه؟ مینی تولبار این نمیخوای به آپشن چی میکنی؟ غیر فعال میکنی این اگر نمیخواد مینی تولبار باید چی میکنی؟ غیر فعال میکنی. دیگه لایف پریویو داریم. همون شما یک متن تغییرات میبینید قبل از تغییر دادن بالای فونت میبینید مکس میکنید نشان میده که فونت چه حالت در میگیره بخواد میخوایی نباشه این حالت اینجا زیر چه میکنید؟ غیر فعال میکنید. بعد اسکرین تپ استایل زمان بالا اینا مکس میکنید چه استایل داشته باشه دیسکریپشنش نشان بده یا اینکه دیسکریپشن نشان نده فقط جزئیاتش نشان بده و اینکه هیچ اسکرین تپ نشان نده. اینا رو تمامش کار کردیم. دیگه نام یوزر چه هست؟ گفتیم اگر ساین شده بودی نام چی رو میگید؟ یوزر یک ساین شده و مخففش چی باشه؟ از یوزر مخففش چی باشه؟ مخفف میتونیم نوشته کنیم هر چی که نوشته میگه آخرش چند تاست؟ 9 حرف است از 0 تا 9. دیگه داریم always use the values regardless of silent or filled. همیشه این استفاده کن مطابق بشه با regardless یعنی با احترام به این که از چه استفاده میکنی؟ از ساین نافذ اگر ساین نام شدی از استفاده اگر ساین شد نام یوزر که ساین شده رو نگید چی کو از این که مجید نوشته از او بگه اگر نصورت که فعال دیمز نافذ چه هست؟ لایت گیری هست میخواید تاریک بسازش یا روشن و دارک گیری چه میکنه؟ تاریک میسازش چه هست؟ تاریک شست سفید میخواستش چه میمونیشه؟ سفید این سفید هست. دیگر داریم دیفولت استارتاپ آپشن زمان که نو استارتاپ میشه آپشناش چه باید باشه؟ دیفولت پروگرامز اکستنژن هایی که خودت چه بشناسه؟ آفیس بشناسه کدام اکستنژن ها هست چی داره بشناسه؟ ODP هست Open Document Presentation هست POT هست مایکروسافت پاورپوینت 97 2003 تمپلیت هست POTM هست مایکروسافت مایکرو انیبل دیزاین هست POTX هست PPS هست PPM هست PPS هست اینا مخفف های چی هستن از مایکروسافت پاورپوینت عناصر اینا چی هستن؟ مخفف سافت فایل رو نصب میکنیم ببینی جماعت فایل داریم نه؟ در اولش درس گفتم وارد چی هست؟ مخففش PPTX هست نه؟
اینا رو چی کنه؟ پاورپوینت بشناسه. یا تک مارک میکنه که چی کنه؟ اینا رو بشناسه یا نشناسه. فعلا اینا دفولت خودش هست دیگه. اینا رو چی میکنه؟ میشناسه. یعنی ما تغییرات از این آمدن نمیتونه. پروتکل ها رو کدام میشناسه؟ MS پاورپوینت هست، URL هست، پاورپوینت پروتکل هست و پاورپوینت هست. این پروتکل هست که از صورت که اگر نتورک بدید اینا میتونید از اینا استفاده کنید. دیگه tell me if Microsoft PowerPoint isn't the default program for viewing and doing presentation. اگر پاورپوینت میگه چی بود؟ پاورپوینت به عنوان برنامه پیشفرض دیدن و دیدت کردن پرزنتیشن هم نبود، برنامه چی که یک پیام بده و شو استارت اسکرین من اپلیکیشن استارت زمان که اپلیکیشن استارت نشان باشه نشان میده، استارت اسکرین نشان میده، دیمز ها هست نه؟ و نشان میده اون بعد قسمت پروفینگ است. پروفینگ گفتیم به خاطر املا چک کردن استفاده میشه. اول داریم اوتو کرکت آپشن. این زمان بعد استفاده میشه که ما زمان تایپ میکنیم اتومات خودش میکنه تبدیلش میکنه. اولش هست شو اوتو کرکت آپشن بتن. این بتن اوتو کرکت چی کن؟ نشان بده. بعد کرکت تو اینیشیال کپیتالز هست. اگه دو حرف بزرگ متعاقبه که دیگه آمده بود چی کن؟ این جورش کن. یعنی چی بین؟ چه رقم جورش کن؟ نشته میکنم تو همون خودش باید. یعنی اویش خورد نماشه. اینجا فاصله بده دبلی دیگر چی میکنه؟ خودش تنظیم میکنه. چرا بیشه برش گفته شده که این کار بکن. اگر نمیخواد این کار بکنه یعنی چی میمانی؟ غیر فعال بمانی. بعد کپیتالز فرست لیتر آف سنتنس. از جملات حرف اولشان چی کن؟ بزرگ بساز. اینجا یک اکسپشن دارن. یعنی چی داره بعض جاها نمیخوایی شد. فرست لیتر از چی را؟ مثلا از احمد که آمده بود بعد دیر چی کن؟ حرف اولش کلان نکن. حرف اول دیر چی کن؟ کلان نکن. و از دوگانش مثلا میمدینی AFG دیر چی نکن؟ کلان بزرگ خود کردش نکن. و دیگه اوتو کرکت های دیگه هم هست که میخوایی تنظیم نشه. اینجا چی هست؟ اکسپشن هست یا استثناء. اصلا بعض جانشته هست یعنی تا چهارشنبه رخصت یا به استثنای پنجشنبه نه؟ یعنی پنجشنبه چی هست؟ هستن نه؟ کپیتالایز فرست لیتر آف تیبل سلز. از تیبل ها رو حجره هاشا چی کن؟ از هر حجره را حرف هاشا بزرگ بساز. کپیتالایز نیمز آف روزای هفته را. correct accent use of caps lock key. یک دفعه کپس لاک استفاده میشه از پیش. تایپ کردن هستی بسیار در کپس لاک میخوره و این تغییر میخوره. این چی کنه؟ جورش کن. correct دیگه replace text as you type. هر متنی که نوشته میکنی قسمی که نوشته میکنی چیش کنه؟ جابجیش بسازه. اگه کلام اکسپشن میخوای خودت اضافه کنی مثلا این تا یک چیز اگه نوشته بود چیش کن؟ جی بسازش. اگه GDFG نوشته بود چیش کن؟ جی بسازش. و automatically use suggestion from the spelling checker. مثلا اتومات از اسپل چک چیش کن؟ پیشنهاداش استفاده کن. اوت فرمت از یو تایپ. خیلی تایپ میکنی چی داره باید فرمت کنه. ببین چی داره؟ replace از یو تایپ. straight codes with smart codes. کوتیشن خود در اصل قسم است. این حالت کوتیشن است. اما چی میکنه؟ با این حالت تبدیلش میکنه. اگر نمیخواید تشا با این حالت باشه این حالت نمونی فرکشنه. کسر یک بر دو نشته کردی باید تبدیلش کنه برای تبدیلش کنه. اوردیننس یک استیر چی کنه؟ سوپرسکریپت بساز. یک استیر چی کجا بره؟ بالا بره برنامه. آیفن دو تا منفی نشته که چی کنه؟ داش بسازش. دیگه اسمایلی فیسز از یک ساختی شکلک بسازه. یا ازش ساختی همراه چی تبدیلش کنه؟ همراه یک شکل دیگه. مثلا یه اسمایلی مثلا بسازیم ما. همینطور بود نه؟ این تا یک چیز بود ببین تو ما چی ساخت؟ یک شکلک ساخت یا دو مسایی به یاره. این اتومات خودش چه میسازد؟ یک شکل یا کوتیشن ببین نوشته میکنی اتومات خودش تبدیل کرده میره. اتومات تبدیلش میکنه. از این آب نمیخواستی انجام شد از پروفینگ اوتو کرکت و اوتو کرکت تایپ اینا رو تغییر میدی. اینترنت نتورک پس with hyperlinks. سایت ها اینترنتی را اگر یا ایمیل اینا نوشته میکنی چی کنه؟ اتومات hyperlink میسازش. apply as you type automatically imported a number list.
بولت اگر استفاده کرده خط قبلش انتر یک تازه چی کنه اتومات خودش رو بولت اضافه کنه. ما بولت را خواندیم. و تو فیت تایتل تکست تو پلیس هولدر، تایتل از چی کنه و پلیس هولدر فیت بسازد. و تو فیت باید تکست و پلیس هولدر. اینجا ما پلیس هولدر داریم، در مورد اینا رو نداشتیم. اینجا تو دو تار چه میگه؟ این چوکاتی که هست چه میگه؟ پلیس هولدر. بادیر چی میکنه؟ تایتل هستی نه؟ این ما سایت فونت به یاد خودمون ساختیم نه؟ اما این خودش چی کرد؟ خدا تنظیم کرده این قسمت. این خرد شده میره تا جایی که خانه باشه، یعنی بین اون تایتل شناسایی شد. و همچنان در این خودش چی میکنه؟ اتومات تنظیمش میکنه و سایز خود پلیس هولدرش. و to correct actions enable additional actions in right click menu. در آن کلیک میکنی یک چند چیزای دیگر هم چی کنه؟ اجازه بده. ایره فعال میکنی، مثلا میشون کانورتر یعنی واحد تبدیل کنه، واحد چی کنه؟ واحد اندازه‌گیری نشان میده و دیت XML نشان میده. و اکشن های دیگه هم از میتونید اضافه کنید در صورت اینترنت موثر باشه. اوکی میگین اینجا راست کلیک کن، ببین اینا رو هم اضافه کرده. چه شد؟ دیتش این هم متن انتخاب است. در این قسمت کانورت تو سمارت آرت دیگر چی داشتیم؟ ادیشنال اکشن میبینی اینجا دیگر کدام اکشن دیگر نیست. دیگر داریم متنوع کرد اگر ریاضیات چی تغییراتی بیارن، مثلا کدام چی را باید نشته کنی، از این قسمت کدام علامه را باید بیاره. خودت میتونی هم چی کنی؟ اضافه کنی در لستش. اینجا لستش داره بسیار علامات هست که میتونی با متن که متنی که اینجا هست با شکلش میتونی اینا رو بسازی. خودت هم میتونی بسازی. مثلا نوشته میکنی یه قسم یک چیز تبدیلش کنه به چی؟ مثلا به تست تبدیلش کنه، اد میگی برش. اوکی این اگر از این نوشته کردیم این رو باید تبدیل کنه، تبدیلش نکرده چون در ریاضی نیست نه. فکر کنی در ایکویشن استفاده میشه. ریاضی هست، شکل‌ها رو میتونیم بسازیم، تبدیلات شکل‌ها. مثلا چی هست اینجا؟ 3 نقطه است و این 3 نقطه بشارتر چی میکنش؟ تبدیل میکنه. دو تا سیمی کالن هست، دو تا کالن هست و یک قسم یک شکل تبدیلش میکنه. بعد یک گزی کالن مساوی هست و شکل دیگه تبدیل میکنه اینا رو. دیگه داریم ignore words in uppercase. لغت هایی که در uppercase بود تمامش بزرگ بود چیش کرد؟ اسپیلش چک نکن. و دومیش چی هست؟ ignore words that contain numbers. لغت هایی که نمبر شاملش میشه چی کن؟ صرف نظر کن. ignore internet and file address. آدرس های اینترنتی و فایل ها را اسپیلش صرف نظر کن. flag repeated words. اگر لغات بیجا استفاده شده بود دوباره تکرار آمده بود بیجا چی کن؟ نشانش بساز که یعنی چی هست؟ در پایینش یک رنگ میگیره که چی شده؟ دوباره استفاده شده و اینجا معنی نمید اگر از نگاه گرامری. enforce accent uppercase inflection. در زبان فرانسوی لغتایی که اکسنت یا همون زیر زبر فارسی که میگیم داشته باشه در حالت بزرگش چی کش؟ اونا را صرف نظر کن. suggest from main dictionary only. طرف از دیکشنری اصلی چی کن؟ پیشنهاد بده. custom dictionaries دیکشنری های دلخواهش دیگه اگر داشتین نه نداشتین نیو برش میگه نه. دیکشنری دیگه دیکشنری هاش از قبل شامل هست. دیکشنری های مربوط به ورد میشه دار DIC فرمتشان هست. اد خودت هم اگر کدام تا داری نو دانلود کردی فرض کرد اینترنت میخوای رو استفاده کنی بعد میتونید استفاده اینا هستن که خودشان ثبت هستن در پاورپوینت. اوکی فرنچ مودز در زبان فرانسوی چه رقم باشه؟ ترادیشنال و نیو اسپلینگز هم عنعنویش باشه هم اسپلینگ جدیدش. ترادیشنال اسپلینگ عنعنوی و نیو اسپلینگ های جدید تغییراتی که در زبانشان اومده خیلی. در زبان فرانسوی اسپانیایی چه حالت باشه؟ توتیو ورد فرانسوی هست و توتیو وایسیو توتیو اند وایسیو ورد فرامز هست
و یا ویسیو بر فرمسولی شکل های چه هست؟ مربوط نامش اون با شماست. چک اسپیلینگ از اوتا اسپیلینگ میکنی این زمانی که نوشته میکنی چه کنه؟ اسپیلینگ چک کنه. های اسپیلینگ اند گرامری روز غلطی های گرامری و اسپیلینگ چک کن پنهان بسازش. چک گرامر و اسپیلینگ هم گرامر چک کن هم اسپیلینگ رو چک داکومنت سلام چک میکنی پس نه So do I put کدام enforce account accented in uppercase in French نه زبان فرانسوی چک کن انفورسش کن یعنی قصدن انفورس خودش که هست یعنی مجبور ساختن میگه خب یعنی مجبور نسازش چیره اکسنت هایی که یعنی زیر و زبری که داره زبان فرانسوی که الف باش هست بعض زبان ها از زیر زبر دارنه برای چه کنه صرف نظر بده لغت چیزش در صورتی که حرف بزرگ بودن سیف حال فرمت سیف در کدام فرمت باید ذخیره شد فایلی که ذخیره میکنین به کدام فرمت دیفولت ذخیره شد پیش فرضش پاورپاینت پرزنتیشن از آخرین ورژن یا مایکرو انیبل باشه یا 97003 باشه یا استرکت اوپن اگزامپل پرزنتیشن باشه اوپن داکومنت پرزنتیشن DOTX چیز اوپن داکومنت هست استرکت اگزامپل هست و پاورپاینت 97003 که ورژن کمی گرافیک شفتیم با او همخوانی نمیکنه چرا در وقت غیر گرافیک فعلی هست نیست نداشته و بعد از چند دقیقه چک شد اتومات سیو شد ریکاوریش که اگر شما سیو نکرده خاموش کردین چی شد؟ سیو شد خودش هر چند دقیقه بعد برش ساعت میمونید و آخرین اگر فرماندین آخرین سیو شد اگر در کجا ذخیره کنه این در این قسمت ببین آدرسش در اینجا هست آدرس هم میگیرین میبین در رن کنترل سی در رن اول کتیشن داشته کدانه نوسط کتیشن پیش بزن انتر ببین دو دانه فایل در اینجا هست دو دانه فایل در اینجا هست یک 57 دقیقه پی ام است یک 439 دقیقه پی ام از یک تاریخ 8 دوی 2017 است یک تاریخ 7 24 2017 که تو سیو هست بس هست